everybody چطوری بچه؟ خوش اومدین به یه ویدیو دیگه از چند میلاد ولف. اینجا داستان چیه؟ اومدم من توی این ویدیو بهتون یاد بدم چطوری بتونید پایتون رو نصبش کنید. یه ویدیو خیلی ریزه، میخوام بهتون توش این مورد یاد بدم که درست نصبش کنید بتونید توی داستان دیگه از پایتون استفاده کنید. قبل از این ویدیو یادتون نره که حتما چنلتون لایک کنید، ساب کنید، کامنت انگلیش یا فنگلیش هم بذارید. میخوامتون خیلی زیاد. بریم سراغ ویدیو. Let's go. داستان پایتون چیه؟ اینه که شما اگه که بیایید توی کرومتون یا همون مرورگر که شما دارید بنویسید دانلود پایتون. اینا که شما بنویسید یه چیزی براتون میاد بالا. سایت اولی که براتون میاد بالا python.org. اینجا شما میتونید اون پایتونی که میخواید رو دانلود کنید. روی دانلود میزنید، اینجا براتون یه سری ورژن داره. هر کدومو که دوست داشتید و عشقتون کشید میتونید دانش کنید. دان میکنید. حالا بستگی داره چی نیاز دارید و این چیزا، با تجربه چه چیزایی نیاز دارید، ولی ترجیحاً نسخه ریلیزشو دان میکنید. اینجا میزنید روی آل ریلیز. اینجا اومده زده مثلا توی این نسخه باگاش فیکس شده، نمیدونم توی چی شده. اینجا اومده پایین همه رو ازم نوشته. الان نسخه 3.12.4 که نمیدونم کی اومده و دربارش نوشته. حالا هر کدوم از ورژنی که خواستید رو دانلود میکنید. میاد واسه نصبش من دانلود شده دارم گذاشتمش اینجا. بازش که میکنم یه سری گزینه ها رو باید رعایت کنید. چرا؟ چون که پس فردا اگه خواستید یه نرم افزاری چیز خاص باز کنید واسهش، مطمئن باشید که آیا با لانچر پایتون باز میشه یا نه، یا مثلا توی مورد دیگه خیلی به دردتون میخوره. یه اینستال ناو داره که میاد سافت توی مکان C یا هم مکان دیفالتش براتون اینستالش میکنه یا همون نصبش میکنه. یه قسمت کاستومایز اینستالیشن هم داره. شما روی اینستال که بزنید به راحت همون ثانیه اول میره حالت نصب شدن. روی کاستوم اینستالیشن که بزنید میاد روی قسمت یه سری تیک براتون اینجا میاره. شما سعی کنید همه تیکاشو بزنید به جز for all users که اینم بزنید هیچ فرقی نمیکنه، ولی ترجیحاً من نمیزنم. میزنید اینا رو چرا؟ چون که مثلا من توی ویدیوی بعدی که میخوام بذارم درباره سورس های کیوبی کور هستش، یه فایل من دارم که این فایل رو میخوام بازش کنم. واسه یه این من اینا رو تیکشو زدم، مخصوصا اون پی وای لانچر واسه این زدم که فایلایی که فرمتشون پایتون مثل این که زدید پی وای، اینا همشون ازدم با استفاده از نرم افزار پایتون واسم بیاد بالا و کار کنه. واسه همین داستانه، هیچ چیز دیگه ای هم نداره. ترجمه شما میاد روی این تیکا همش نظم کلیک میکنید و نکس میزنید. میاد اینجا زده چی؟ اینستال پایتون 3.12 for all users. چرا؟ سر اینه اگه که شما توی کامپیوترتون یا همون ویندوزتون چند تا یوزر داشته باشید، این تیکو میزنید که واسه همه یوزرها بتونن از این استفاده کنن. قسمت نمیدونم چیز داریم، یه سری دیگه داریم که این زده درباره پی وای لانچره که یعنی وقتی که میخواید یه نرم افزاری باز کنید و از طریق پایتون بیاد بالا. خیلی چیزای دیگه که من ترجیحاً دو تایی که خودش دیفالت زده رو میزنم. اینجا هم یه مکان نصب براش میذارید، ترجیحاً C باشه. چرا؟ چون که واسه باز شدن پایتون اینو راحت بشه. حالا من توی همون C گذاشتم و روی دکمه اینستال میزنید. حالا میخوایم تفاوتش رو از قبل تا بعدش رو روی این SMS کال بومبری که من اینجا دارم چکش کنیم. الان این داره کاملا نصب میشه و قطعاً باید اینجا که من یه فایل پی وای دارم یا اون پایتون دارم، اسمش باید کاملا فرق کنه دیگه. بالاخره کلا طرز بالا اومدنش این همش ازم باید فرق کنه. زرک ستاپ واسه ساکسسفول میام اینجا کلوزا میزنم و میام اینجا وقتی که بازش میکنم باز میشه و بسته میشه. حالا میام مثلا یه نرم، میام مثلا یه چیز دیگه باش باز میکنم. ببینید در حال حاضر چهره این عوض نشد، ولی وقتی که بازش میکنید داره با استفاده از پایتون بالا میاد. از کجا دارم میگم؟ چرا؟ چون که ما اینو بازش الان کردیم. ببینید اینجا از طریق پایتون اومد بالا. چون اینا یه سری پیش نیاز دارن، مثلا من اینو دوباره بازش میکنم، چون که یک سری پیش نیاز دارن، سرم داستان باز میشن و بسته میشن. شما بستگی داره به فایلی که نیازش دارید. مثلا من میام اینجا یه فولدر میسازم و میام داخل فولدرم یه فایل پایتون میسازم. اشتباه اینو ساختم. test.py. حالا یه سوالی براتون پیش اومده. اول اینکه اصلا این .py یا اکستنشن یا همون پسوند این فایل ها من از کجا اصلا آوردمش اینجا که بتونم تغییرش بدم؟ خب
توی ویندوز 10 ترجمه. میای توی سربرگ ویو و هیدن آیتمز و فایل نیم اکستنشنز رو میای آن میکنی. اولیش مال چیه؟ مال اینه که اون پسوند فایل رو بهت نشون بده که شما بتونی اونو تغییرش بدید. دوم واسه چه؟ دوم واسه اینه که فولدرایی که هیدنن بتونی اونا رو همه رو از دم چک کنی و ببینی دیگه هیدن نباشن برات. حالا میای اینجا یه نیو فولدر ما داریم. الان من test.py ساختم. اولین چیزی که اینجا واسم هست چیه؟ اینه که بغل چیزی که من اینجا دارم لوگوی خود پایتون اومده بالا که میتونید راحت ببینید. بازش هم که میکنم پایتون بسته میشه. چرا؟ چون که من هیچ چیزی در حال حاضر ندارم که این بخواد واسم باز کنه. بعد چیز دیگه که خب خودتون دیگه بهتر میدونید از پایتون و این که خب خودش نصب شده و اومده بالا با توجه به چیزایی که داریم میبینیم. خب این از این موضوع. اینو چرا یاد دادم؟ اینو هم به خاطر این یاد دادم که توی بعضی از سورس ها مخصوصا دیسکورد دیولپمنت و کیوبی کور یه سری سورس های 5 و اینا ما پایتون نیاز داریم که توی ویدیوهای بعدی کم کم بهش میرسید. حالا نه تنها این بخشا بلکه بخش دیگه ای از این داستانا رو من همه رو دارم وارد میکنم که ببینیم میخوایم چیکار کنیم و بزنیم بالا. مرسی از اینکه این ویدیو رو دیدید. دوستتون دارم بچه‌ها. خیلی زیاد لایک، کامنت، ساب یادتون نره در صورت که این ویدیو رو دوست داشتید و دوست دارید انرژی بدید به من. میخوامتون خیلی زیاد بچه‌ها. فعلا عشق منید. پیس اوت. چا کردم با هر کس یه دست خوردش نمک دون شکست. یادش دادم پرواز و اوج که گرفت گفت ما اینیم اعتماد به نفس. پس چی میشه کارما با قوانین؟ جنبه یه بالا رفتن شما ندارین. یکی دو تا پله طی کردین، فکر کردین رو غلطک سوارین. این دنیا یه شانس میده به تو اگر